मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे وایسا بیا. واو، ماشین جدید خریدی؟ نه عزیزم، این ماشین مال شرکته. راستش ماشینم خراب شده. ویکی، تو میدونی من خیلی خوشحالم. امشب ما برای همیشه مال هم میشیم. وایسا آقا وایسا، میخوام برید دنبال اون ماشین لطفا. آره دنبال همون ماشین سریع. اوه خدای من. آه وای خدایا. خیلی گرسنم شده. اکرم، اکرم، بله خانم جان. اکرم زود غذا رو حاضر کن، خیلی گرسنم شده. چشم خانم. راستی انی خانوم غذاشو خورده یا نه؟ نه خانم جان، من چند بار پشت در اتاقشون رفتم ولی ایشون در رو باز نکردن. باشه درسته، من میبینمش. یه چیز دیگه، آقا علی اومدن خونه؟ آره همین که اومدن خوابیدن. و اون دختره؟ کی؟ عروس خانم؟ خفه شو، اون عروس این خونه نیست. به من گوش کن، از این به بعد اونو به اسمش صدا میزنی، فهمیدی؟ چشم خانم. حالا برو غذا رو برام بکش لطفا. بودو. بله خانم. عروس خانم، این عروسم میبینی بالاخره. آقا میشه تندتر برید ماشین رو گم نکنی؟ چی شده ویکی؟ تو خوشحال نیستی؟ این چه حرفیه که میزنی؟ معلومه که من خوشحالم. راستی تو کارای عقد راستوریس کردی؟ آره همه چی آماده است. خوبه، فقط یه بار عقد کنیم دیگه هیچ مانعی وجود نداره. آقا حواست باشه ماشین رو گم نکنی. انی تو اتاقش هم نیست؟ این وقت شب کجا میتونه بره؟ باید بهش زنگ بزنم. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. گوشیشم خاموشه. مشترک مورد نظر در دسترس نمی باشد. چی کار کنم آخه؟ کجا میتونه باشه؟ بدون اطلاع من هیچ وقت جایی نمیرفت. من چی کار کنم؟ اکرم، اکرم، بعد عقد میتونیم پیش مامانت بریم درسته؟ اون حتما ما رو میبخشه نه؟ ویکی من نمیخوام برگردم. من هیچی نمیخوام. برای من فقط عشق تو کافیه. در ضمن مامان فقط به فکر اون علیه. دختر خودش اصلا براش مهم نیست. اما انی بچه ها نمیتونن خیلی زیاد با والدینشون قهر باشن. تو مامانمو نمیشناسی ویکی. اون هیچ وقت منو نمیبخشه. برام مهمم نیست. تو کنارم هستی نه؟ انی داری چی کار میکنی؟ خدایا خودت مراقبش باش. ببینم خوشحالی مگه نه؟ آره ماما خیلی خوشحالم. خب بگو ببینم چی به هم گفتین؟ حرف خاصی نزدیم مامان. ها؟ منظورت چیه؟ منظورم اینه که اون هیچ حرفی نزد. مامان اون خیلی ناز داره. چرا ناز و ادا نداشته باشه؟
اون خیلی پول داره. خونه‌شو که دیدی؟ واسه همین ناز داره دیگه. این حرفت که درسته مامان، اما اون اگه بهم اهمیت نداد چی؟ دیوونه، چرا بهت اهمیت نده؟ آخه یه چیز حتما تو دیده که تو رو انتخاب کرده. آره واسه همین انتخاب کرده. پسر الکی به دلت بد راه نده. من قربون پسرم برم، شاهزاده منو چشم نزنن. مامان به نظر تمنا میاد و تو این خونه کوچیک ما زندگی میکنه؟ اوی چرا باید بیاد اینجا زندگی کنه پسر؟ یعنی چی مامان؟ اگه اینجا نخواد زندگی کنه پس کجا میخواد زندگی کنه؟ اون اینجا نمیاد، ما میریم اونجا زندگی کنیم. ما؟ خب معلومه تو تنها دوماد اون خونه ای. پس جایی که دومادشون زندگی میکنه پدر مادرش هم اونجا زندگی میکنن. به به قربونت برم مامان، اصلا بهش فکر نکرده بودم. از این به بعد ذهنتو به کار بنداز پسر یه دیوونه. آره تو راست میگی. علی علی پاشو. چی شده عمو جان؟ شما نگران به نظر میرسید. علی انی خونه نیست. متوجه نمیشم چی داری میگی. نیست نمیدونم کجا رفته. یعنی کجا رفته؟ من نمیدونم، گوشیشم خاموشه. نگهبان میگفت که درم باز بوده. چی؟ اون دیده که بیرون رفته؟ نه خیر، اون چرت میزده ولی میگفت که در باز بوده. نمیدونم دخترم کجا رفته. عمه جان شما نگران نباشین، من پیداش میکنم. شما فقط آروم بشین لطفا. حسنا هم بیرونه؟ من نگران اینیم. اینجا تو سراغ زن تو ازم میگیری؟ واسه این میپرسم. وقتی که من اومدم تو اتاق خوابیدم ولی اون بیدار بود. شاید یه چیزی بدونه. حسنا خدای خودت دخترم و مراقبش باش. ویکی ما کجا داریم میریم؟ این همه راه اومدیم و هنوز نرسیدیم خونه. انی جان من فقیری که توی محله‌های بزرگ نمیتونم خونه بگیرم. یه واحد کوچیک دارم، اونم که اجاره‌ایه. خب که چی؟ جایی که خونه تو باشه خونه منم هست. راستی انی تو نباید خیلی عجله میکردی. اگه تو پافشاری میکردی از کجا معلوم، شاید مامانت هم قبول میکرد. این همه وقت من چی گفتم ویکی؟ نمیدونم تو چی میخوای مامانم ازدواج منو با یکی دیگه تعیین کنه؟ تو اصلا منو دوست داری؟ ای بابا مگه من چی گفتم؟ خب باشه من معذرت میخوام، از گوشام میگیرم و معذرت میخوام. در ضمن چقدر دیگه به خونت مونده؟ خیلی کم مونده. خدا کنه زودتر برسیم. یه بار عقد کنیم، اون وقته که خیالم راحت میشه. الان مامانم خونه برسه و ببینه من نیستم نمیدونم چی میشه. تو میدونی مامانم چقدر ارتباطاتش قویه. راستی یعنی تو که پولاتو آوردی مگه نه؟ آره چطور؟ ها؟ هیچی همین جوری پرسیدم. چه بدونم شاید مجبور باشیم شهر رو ول کنیم بریم. الو سلام تمنا، چطوری؟ من خوبم. علی با تو چطوری؟ خوبم. شنیدم که از 2 از فیلمات اخراج شدی، خیلی ناراحت شدم واقعا. منظورم از یه طرف شکست عشقیه و از طرف دیگه شغلت. علی بابا الان سرم خیلی شلوغه، برای این حرفای مزخرف وقت ندارم. ای بابا چرا ناراحت شدی؟ راستش زنگ زدم یه خبر خوب بهت بدم. چه خبر خوبی؟
من و رافع داریم نامزد میشیم، اونم خیلی زود. الو تمنا، صدامو میشنوی؟ آره بهت تبریک میگم. خیلی ممنونم. رافع خیلی خوبه، منو خیلی دوست داره. من دیگه فقط میخوام هر چه زودتر ازدواج کنیم. خودت که میدونی پسرای امروزی چقدر زود نظرشون عوض میشه. همین علی رو ببین. معذرت میخوام، تو که ناراحت نشدی نه؟ همینجوری از دهنم در رفت. این دیگه چیه نوشتی؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. ازدواج؟ تمنا، آخه تو چت شده؟ من هیچ وقت همچین فکری نکردم. تو همیشه علی رو دوست خواهی داشت، پس مگه من دیوونه‌ام بخوام باهات ازدواج کنم؟ در ضمن با اون اتفاقایی که برات افتاده کی حاضر باهات ازدواج کنه؟ بفرما، اینم خونه من. خونه ما رسیدیم. اوه، راستی باید کرایه اینو بدم. این پولا رو آوردم پیش تو باشه. تو این چمدونتو بگیر و برو. بفرما. به به، این همه پول. بیا بیا. نه همونه، خودشه. همینجا وایسا. خوبه مرسی. بیا این پولو بگیر. چیزی فهمیدی حسنا چی گفت؟ اون خونه نیست. یعنی چی خونه نیست؟ من همه خونه رو گشتم ولی اون خونه نیست. یعنی چی؟ یعنی و حسنا با هم که ممکن نیست جایی برن. من نگران اینی هستم علی نکنه اون خانم دینی رو یه جایی قایم کرده باشه. عمه شما هم چه حرفایی میزنید؟ من دارم راست میگم. ممکنه اون حرفان بهش برخورده و الان میخواد انتقام بگیره. این کارو نمیکنه، اون اصلا اینجوری نیست. بیا داخل.
اینم خونه فقیرانه من. قشنگه. خیلی خوبه. ویکی، تو که بهم گفته بودی عاقد رو قبلا صدا کردی، اما اینجا که هیچکی رو نمیبینم. آره عزیزم، این وقت شب کی میاد آخه؟ من فردا صبح میارمش. ویکی، من بهت گفته بودم که اگه هماهنگ نشده من میرم خونه دوستم. عزیز دلم، ببینم تو چه شده؟ ما همدیگر رو دوست داریم و به زودی قراره با همدیگه عقد کنیم. آره، اما ویکی، من امشب میرم پیش دوستم. لطفاً منو ببر اونجا. چی کار میکنی یعنی؟ میشینیم امشب با همدیگه حرف میزنیم و اصلا نمیفهمی شب چجوری گذشت. ویکی، دستمو ول کن لطفاً. ویکی، یعنی عزیزم تا الان که میگفتی بدون من نمیتونی زندگی کنی، حالا چه شده؟ ویکی، دستمو ول کن. ویکی، چی کار میکنی؟ ویکی، دستمو ول کن. دستمو ول کن ویکی، گفتم ول کن. خواب احسان، تو خانم اینیو دیدی از خونه بره بیرون؟ نه آقا. اگه اون خونه نیست خب به این معنیه که اون رفته بیرون. پس تو چطور ندیدی؟ و حسن خانم اونم خونه نیست. آقا من خوابم برده. این وظیفه توه. اگه تو نمیتونی مواظب این خونه باشی پس از اینجا برو. گم شو برو. آقا از این به بعد تکرار نمیشه، منو ببخشید. برو بیرون. علی الان چی کار کنی؟ شما نگران نباشین، من با جناب سرگرد حرف زدم، پیداش میکنه. من کاملا مطمئن شدم تو قبول کنی یا نه. اینا همش زیر سر اون حسن است. اگه دخترم چیزیش بشه من اونو زندش نمیذارم. الو. الو کیه؟ الو، من تمنا هستم. تو بیلو هستی؟ آره من یه لحظه چی شد؟ راستش من باورم نمیشه که شما به من زنگ زدین. واسه همین من از خودم یه نشون گرفتم که ببینم خوابم یا بیدار، اما انگار همش واقعیته. من میخوام ببینمت. چی؟ منو؟ آره، تو میتونی بیای دیدنم؟ بله که میتونم. الان بیام؟ نه خیر، الان نه. من زمان و مکانش رو برات میفرستم، فردا همون میبینیم باشه؟ آره چشم حتما. تمنا جو میخواستم بگم که الو قطع کرد. وای بیلو، فکر کنم روش تاثیر گذاشتی. وای موفق شدی بیلو. همه شما اتاق اینیو با دقت گشتین؟ نه خب اتاقش رو نگشتم آخه. همه چی که سر جاشه. چی رو ببینم؟ این چیه؟ چیه؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید.
مامان من خیلی تلاش کردم بهتون بفهمونم که به نظرم شما همیشه حرفامو شوخی گرفتین و الان من دیگه نمیتونم این چیزها رو تحمل کنم. واسه همین من میرم. تلاش نکنین دنبالم بگردین. دخترتونه نی. عمه نگران نباشین، انی میاد. انی چطور میتونه این کارو کنه؟ نه اون منو ول کرد و رفت. چطور تونست این کارو کنه؟ علی علی لطفا پیداش کن و بیار. لطفا بیارش. لطفا کمکم کن. ویکی، من راجع به تو چی فکر میکردم؟ ولم کن. واقعا؟ خودت چی هستی؟ من واسه این ادای عاشقا رو در نیاوردم که ازت خوشم میومد. پول تو موقعیتت باعث شد که من بیام سمت تو، وگرنه مثل تو دختر زیاده عزیز من. حالا چرا ادای نجیبا رو در میاری؟ و یه چیز دیگه، من تو رو اینجا نیاوردم، تو خودت با من اومدی. آره من اشتباه کردم. حالا نگران چی هستی عزیز دلم؟ کم کم هم منو میشناسی، همین که همه چیزو میفهمی. ویکی چی کار میکنی؟ ویکی چی کار میکنی؟ برو اون بر. کمک لعنت، این دیگه کیه؟ کمک صدات در میاد وگرنه من میکشم، فهمیدی؟ ویکی کمک نه. پاشو ببینم. صدات در نیاد، فهمیدی؟ صدات در نیاد، ساکت. حالا این لعنتی و من کجا بذارمش؟ مامان پاشو. ای بابا بهلو، تو که ترسوندی منو. یه خبر برات آوردم که کلاً ترست از بین میره. چیه؟ چی شده؟ فکر میکنی کی بهم زنگ زده بود؟ نصف شبی اومدی حتما داستان یه دوست احمق تو برام تعریف کنی دیگه. نه خیر مامان، نیومدم داستان دوستمو بهت بگم. میدونی مینا بهم زنگ زده بود. مینا زنگ زده بود؟ واقعا که به جای خوشحال شدن چرا اخم کردی مامان؟ حالا چی میگفت؟ اون میخواد منو ببینه. بعد تو چی بهش گفتی؟ منم گفتم مشکلی نیست. تو کار اشتباهی کردی. هی مامانم از الان داره حسودی میکنی ها؟ نه احمق، من از این نگرانم که اون میخواد تنها ببینتت و اگه از تو خوشش نیومد چی؟ چرا خوشش نیاد مامان؟ چرا خوشش نیاد؟ تو خودت بهم گفتی حتما یه خوبی تو من دیده که منو انتخاب کرده. حالا دیگه بعد به دلت راه نده. تو یه کاری کن، برو بگیر بخواب. من میرم میبینمش. بخواب.
خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. انی؟ انی؟ بفرمایید، با کی کار دارید؟ انی کجاست؟ انی کیه؟ همونی که الان با خودت آوردیش اینجا. من که نمیفهمم. شما کی هستی؟ من انی نامی رو نمیشناسم. شما هم لطفاً از اینجا برید. حتما براتون سوء تفاهمی پیش اومده. عمه جان، لطفاً دیگه گریه نکنید. انیو پیدا میکنی، اون دوباره برمیگرده. چطوری دوباره برمیگرده؟ اون قهر کرده و رفته. اون خودش خونه رو ول کرده رفته. انی نمیتونه این کارو کنه. اون شما رو بیش از اندازه دوست داره. حتما اونو یکی فریبش داده. اما کی؟ اونو حتما ویکی فریب داده. آره اون این کارو میتونه. اون حتما پیش ویکی رفته. ویکی؟ ببینم شما اطلاعاتی ازش دارین، مثل شماره تلفن، آدرس خونه یا هر چی؟ ندارم. شماره تلفنشو ندارم. حتی اینو نمیدونم کجا زندگی میکنه یا از چه خانواده‌ای هست. من هیچی نمیدونم. عیبی نداره. شما اصلا نگران نباشید. من اونو پیداش میکنم. علی دختر من همه چیزمه. همه جان، انیو پیدا میکنی. انی دوباره بر میگرده. انی هیچ اتفاقی براش نمیفته. انی کجاست؟ من با چشمای خودم دیدم اونو با خودت آوردی اینجا. برو اونور. خانم دارین کجا میرین؟ من چند بار بگم من اصلا انی نامی رو نمیشناسم. در ضمن اصلا شما کی هستین؟ من زن داداششم و اگه از سر راه هم نری کنار، همین الان پلیس رو صدا میزنم. برو اونور. انی! انی! انی تو به هم نگفته بودی که یه زن داداشم داری؟ ببین بیچاره الکی گیر افتادش. ویکی تو خیلی پستی. من هیچ فکرشو نمی کردم. الان فکرشو بکن خوشگلم. تو هیچ کاری نمی کنی. دستمو باز کن ویکی، دستمو باز کن. الان نه عزیزم، بذار فردا صبح بشه. فکر میکنی چرا عاشقت شده بودم؟ واسه پول. ولی تو دست خالی پیشم اومد. تو حتما باید یه قیمتی داشته باشی مگه نه؟ من این همه پول برات خرج کردم. دستمو باز کن، زندت نمیذارم. زنده نذار عزیزم، ولی منم ولت نمی کنم عشقم. تو فراموش کردی علی و مامان پیدات میکنن. واسه همین فردا صبح از اینجا میریم عشقم.
علی از اینی خبری نشد؟ همه من به همه مجله و شبکه‌های خبری اطلاع دادم. پلیس هم داره دنبالش میگرده. شما نگران نباشید. یعنی پیدا میشه. فقط من نمیفهمم که حسنا کجاست. اون کجا رفته؟ آخه اون چی میخواست بهم بگه؟ نکنه اون خونه رو ول کرده و رفته. علی به چی داری فکر میکنی؟ هیچی همه جان. شما چیزی خوردین؟ دخترم کنارم نیست. من چطور میتونم چیزی بخورم؟ آخه اینجوری که مریض میشین. اینجا بشینین لطفا. بشین. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. علی من دلم داره شور میزنه. نمیدونم دخترم کجاست، تو چه حالی هست. علی کاش بهش سخت نمیگرفتم. الان این روزا رو نمیدیدم. امی جان اصلا اینجوری نیست. شما هر کاری کردین برای خوبیش کردین. اون قطعا یه روز اینو متوجه میشه و دوباره برمیگرده. امی جان مطمئن باشین یعنی برمیگرده. آره میاد نه؟ آره میاد. خیالتون راحت بشه. اون از من برمیگرده. یه چیزی باید باشه. تو اصلا نگران نباش باشه. من کنارتم. چیزیت نمیشه. باید یه چیزی پیدا کنم. ای بابا زنده داشت. معذرت میخوام. من نتونستم ازتون خوب پذیرایی کنم. این کاری که تو داری میکنی مطمئن باش خیلی برات گرون تموم میشه. گرون؟ این الان برای شوهرت گرون تموم میشه که خیلی به هم توهین کرده. اون با پای خودش میاد پیشم. ولم کن. من نمیدونستم اینی که زنده داشت انقدر خوشگله. دستتو بکش عوضی. بهم دست نزن. وای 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 زنده داشت. خیلی ترسیده. شما عصبانی شدین؟ باشه بهتون دست میزنم. در ضمن انی نزدیکش نشو. چرا این زنده داشت هم با خودمون نبریم ها؟ باید کم کم بریم. تو ببین همین که علی بفهمه تو رو. ساکت. کجا داری میری؟ بهت که گفتم. چیو گفته بودی؟ چرا با کنایه حرف میزنی؟ گفتم که میرم تمنا جونو ببینم دیگه. ها؟ چرا؟ چون خودش خواسته منو ببینه. خب مگه نگفتم نباید ببینیش؟ چرا نباید اونو ببینم؟ ای بابا واسه این که این فرصت خوب از دستمون در نره
تا اونو ببینی یه اشتباهی میکنی اون همه چی رو به هم میزنه. مامان جان من چرا اشتباه کنم؟ شما چرا منو اینقدر احمق فرض کردین؟ به من اعتماد کنین. در ضمن خودتون گفته بودین که دم رفتن کسی رو به حرف نگیر. خودت که داری این کارو میکنی. من میرم. خداحافظ. فعلا. هی شمیم، هوشیار باش، هوشیار باش. این دختر خیلی زرنگه. نکنه پسر تو از دستت در بیاره. بله من علی هستم. باشه. چی؟ باشه. ما الان میاییم خدمتتون. جناب سرگور چی میگفت؟ آدرس خونه ویکی رو پیدا کرد. واقعا؟ ما همین الان باید بریم اونجا. خیلی خوب بریم. همونی شد که ازش میترسیدم. اون پسر داییت هم عکس تو مجله چاپ کرده و هم تو فضای مجازی گذاشته. اما اون منو نمیشناسه. الان وقت انتقام گرفتن منه. من به این راحتی ها ولت نمی کنم. بشین. من این گلو برای شما آوردم. تو کارت چیه؟ مگه مامان بهتون نگفته بود که ویزای دبی برام اومده؟ اما هرچی شما بگین من همون کارو میکنم. میدونین من طرفدار پر و پا قرصتونم. من که حتی هنوزم باورم نمیشه شما واسه ازدواج با من بله رو گفتین. من نمیخوام باهات ازدواج کنم. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.